سلام دوستان عزیز، خوش آمدین به چینل آدینه. امروز میخوایم براتون طرز تهیه کباب دیگی سینه مرغ نشان بدم. اولین چیزی که نیاز داریم گوشت سینه مرغ است. ما اینجا 1 کیلو گوشت سینه مرغ داریم و به این شکل توته میکنیم. دوستا کوشش کنین که توته هایتان نه زیاد کلان باشه و نه زیاد خرد باشه که بعد از اخته شدن گوشت ما آب شوه. و برای 1 کیلو گوشت سینه مرغ 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری مرچ سیاه و نیم قاشق چایخوری زردچوبه اضافه میکنیم. یک دانه لیمو، و همچنان 5 دندان سیر رنده میکنیم. مواد با گوشت خوب مخلوط میکنیم و برای 1 ساعت میگذاریم که اخته شوه تا مواد ما به گوشت جذب شوه. مواد دیگه که نیاز داریم مرچ دلمه است. من اینجا 2 دانه مرچ دلمه سبز، نیم دانه مرچ دلمه سرخ و 1 دانه مرچ دلمه زرد دارم که به این شکل توته میکنیم. با مو اندازه‌ای که گوشت ما را توته کردیم. یک چیز دیگر متوجه باشین عزیزا، هر قدر که امی دلمه ها بین هم رنگش تفاوت داشته باشه به خوش رنگ بودن غذای ما اضافه میکنه. مواد دیگه که نیاز داریم چوبک خلال دندان است و به این قسم همیشه آماده میکنیم. دوستا کوشش ما این خواهد بود که غذاهایی را براتون مد نظر بگیریم که موادش بسیار آسان و ساده باشه و در هر خانه موجود باشه. خب مواد ما آماده شد. به این قسم کباب ما به چوبکای دندان اضافه شد. اینجا ما به مقدار 1.5 گیلاس روغن در دیگ اضافه کردیم و میگذارم یک کمی داغ شوه. متوجه باشین که حرارت شعله گازتان متوسط باشه تا گوشت ما خوب پخته شوه و آبش جذب شوه. حال گوشت رو اضافه میکنیم. دوستان عزیز، این بود طرز تهیه کباب دیگی سینه مرغ که بسیار آسان و مطمئن هستم که موادش در هر خانه پیدا میشه. اگر خوشتان آمد لایک، سبسکرایب و شیر فراموشتان نشه. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ و نگهدارتان بود.